ما را به یادتان داشته باشید، فراموش نکنید. ما دوباره بخیر برمیگردیم مثل سابق با آهنگای جدید انشالله. خلای ماهی نور بندی هزاره، علمونی با چشمی بادمی تشاره، علمونی با چشمی بادمی تشاره. بیادی روی آن یاری جفوجو، دو چشمیش کره زندارم میشه. هر روز در ترس و لرز است و با پاویزون ملامه. هر روز در ترس و لرز است و با سعید و ملامه. چیمای تو پر سرمسی یا سرمسی یا لبای تو پر خندم باری. سلام دوستان عزیز، امیدوارم که حالتون خوب باشه، در هر جای هستید جور و صحتمند و سلامت باشید. پیش عید نوروز یا سال نو را خدمت تک تک شما عزیزان تبریک و تهنیت عرض میکنم. دوستان عزیز، امروز در یک فست اومدیم و در خدمت هنرمند محبوب ما و همچنین خوش صدای ما جناب آقای زرقام قرار داریم. خیلی خوشحالیم که در خدمتشون هستیم و خودشون یک سلام علیک با شما بیننده و بیشتر معرفی میکنن که کجا هستین و امروز چی برنامه هست. سلام و عرض احترام دوستایی که ما رو میبینن الان بیننده هستن. دیگه من خوشحال هستم که در شهر زیبای اپسالا هستم، در سویدن، بین قوم، بین دوستا و بین هموطنان عزیز. بسیار عالی، خوش آمدید. تشکر، زنده باشید. دیگه بعد از پاریس شاید نمیدونم برنامه هنری از مثلا که من در اروپا انجام میدم. بسیار شما در پاریس زندگی میکنید؟ بله، ما در پاریس. بسیار خوش آمدید در سویدن، خصوصا در شهر زیبای اپسالا. تشکر، زنده باشید همچنان. خب برنامه امروز چطور هست؟ چی برنامه دارین؟ آهنگای جدید هست یا آهنگای قدیمی هست؟ چند تا کار روی دست دارید امروز؟ امروز که کار جدید، آنچنانی کار جدید ندارم، به خاطر اینکه ما بعد از سقوط جمهوریت افغانستان کلگی آواره شد، پراکنده شد دیگه، از تمرین و از عالم موسیقی از این چیزا دور بودیم. گروپی که داشتیم به هم خورد. خلاصه ولی کارهای ثبتی مثلا که برای مردم داشته باشیم یک چند روز دیگه میه، ولی امروز در برنامه کار چندان جدید ندارم. اما چیزایی که قبلا یاد گرفته بودم کم و بیش اونم چیزاست. بسیار خیلی خسته کن نباشه برای دست. چند تا آهنگ در نظر دارید امروز اجرا کنین؟ اون نمیتونم بگم، شاید 5 تا 6 تا آهنگ برنامه را دیده، مردم را دیده. بسیار عالی. برنامه یعنی آهنگای نوروزی است دیگه ان شاء الله. اگر گود از زور خط با اینجان رومی مرا تا نکت میخوانم. بسیار عالی، جای خیلی قشنگ عالی دارین شما و بیننده‌های عزیز خب شما رو بیشتر میشناسن و واقعا لذت میبرم از آهنگای شما. تشکر، زنده و امیدوارم که امروز یک برنامه قشنگ عالی باشه و از آهنگای شما ما لذت ببریم و گفتنی های شما رو میشنویم. تشکر برای عزیز، گفتنی خاصی ندارم دیگه. امیدوارم دوستایی که امروز در اینجا هستن لذت ببرن و اگر برنامه را از جریان، اگر ویدیویی را از جریان برنامه امروز ثبت کنید، امیدوارم که برای دوستا خسته کن نباشه، دوستا هم لذت ببرن دیگه. ما را به یادتان داشته باشید، فراموش نکنید. ما دوباره بخیر برمیگردیم مثل سابق با آهنگای جدید انشالله. دیگه وقت خوش برای کلگیشون میخوایم در هر جای که هستیم. تشکر، زنده باش. پس ما اجازه داریم که آهنگای شما رو پخش کنیم؟ بله، نمیره فکر کنم تو قرارداد میگیره. قرارداد قبول نمیشه. مثلا من باید اجازه ما میگم توسط مصنوعی جور گیره. بخیر باشه. مثلا باید ما اجازه داشته باشیم اگر آهنگ هنرمند رو باید اجازه شو بگیریم که پخش نش کنیم. دقیقاً آهنگایی که از امروز ثبت کنید اجازه در نشه. سلامت باشید. پیش فرا رسیدن سال نو را خدمت شما و همچنین خدمت بینندگان عزیز تبریک عرض می‌کنم. ان شاء الله یک سال خوب و خوشحال را برای شما و برای بینندگان عزیز آرزو می‌کنم. تشکر، زنده باشید. همچنان سال خوب داشته باشید دوستای عزیزم. یک سال پر دستاورد را سپری کنن، پیش روی داشته باشید. ان شاء الله. یک اوقات خوش برای کلگیش می‌خوام. صلح سرتاسر و یک امنیت سرتاسر در کشور عزیز ما افغانستان بیاید ان شاء الله. جان سپاس فراوان دوستان عزیز. پس میریم ویدیوهای آقای زرقام می‌بینیم. ان شاء الله که اجرای خوب و عالی را امروز دارن. پس با ما همراه باشید. تشکر از شما که به ما وقت دادید. خیر باشه، قربان. سلامت باشید. خیلی ممنون. سلام، احترام دارم خدمت تک تک هموطنای عزیز و نازنین و دوست داشتنیم که در برنامه امروز حضور دارن. منتها استاد قاسمی بزرگوار خیلی لطف داره که خود آدم کلام دیگر را کلام معرفی میکنه. من نباید رقم گفت چون توقع شما زیاد میشه. من بینیم واقعا که طبق توقع شما نمیتونم بخونم باز.
تو کی دگلی را بر سر میگیری علی کلو نور بندیست از کمر میگیری علی کلو نور بندیست از کمر میگیری یه گرای نظر من مفت در تو علی قدومی چیم از ما خبر میگیری علی قدومی چیم از ما خبر میگیری عجیب چیزا خلقت میکنه علی یک دید و صد دل غارت میکنه علی یک دید و صد دل غارت میکنه یه گرای نظر من مفت درشی علی پاسیمی دیلکی طاقت میکنه علی پاسیمی دیلکی طاقت میکنه خلای ماهی نور بندی هزاره علی مونی با چشمی بادامی تشاره علی مونی با چشمی بادامی تشاره متازی بونی اشاره بفرمون علا دلی من میشه و جگر مپاره علی دلی من میشه و جگر مپاره علی دلی من میشه و جگر مپاره چی موی تو پر سرمه سیا لبای تو پر خندم باری عالم تباشایی پری بندی دل کندم باری بندی دل کندم باری شالی زریر سر کده دومون خوگولنده موری چیمای تو پر سرمه سیا لبای تو پر خنده موری عالم تباشایی پری بندی دل کنده موری بندی دل کنده موری از بس شنده موری چیمای تو پر سرمه سیا لبای تو پر خنده موری عالم تباشایی پری بندی دل کنده موری بندی دل کنده موری پیشی خونه تو
بیا تو تا کنیمو سر تا کنیمو هر روز در ترس و لرز است و با تعویض و ملامه هر روز در ترس و لرز است و با سعید و ملامه پیشی خانه تو آمه و مراز بگا صبامه مردمی آگلگی بده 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 روزان بونه کجامه گرگی یا شیخ بیا بخوره گرگی یا شیخ بیا بخیره پیش خانه مای تو بخوره غم و دردی فراوان دارم این شب آب یادی روی آن یاری جف و جو دو چشمی اشک و ریزان دارم این شب زیم رو زندگی سیرم تو کردی آزی دستی گل رو خواهی شاخی بیداب با والو قیدی زنجیرم تو کردی آیا با بشیر خبر میکنه آیا خبر شونه در برمسته بابا خبر شونه اگر میکنه برکویم دویده نوشتم مادری پیرم که برگرد جوون گشته سفر و قد کشیده سفر و قد کشیده جوون گشته سفر و قد کشیده سفر و قد کشیده همسایه ماست قشنگ و تازه و تر مثل گل هاست یگانه یادگاری با بسختر برایم نوروسی آرزو هاست عروسی آرزو هاست برایم نوروسی آرزو هاست عروسی آرزو هاست برایم نام از خواب رسیده دوباره خون برکایم دویده
به شهری و روزو پا میروم من، پر از عشق و تمنا میروم من. بدوشم کله‌باری از حوادث، به دیدار صفورا میروم من، از اینجا میروم من. به دیدار صفورا میروم من، از اینجا میروم من. برایم نام از کابل رسیده، دوباره خون برکایم دویده، برکایم دویده. نوشتم مادر پیرم که برگرد، جوان گشته صفورا قد کشیده، صفورا قد کشیده. جوان گشته صفورا قد کشیده، صفورا قد کشیده. زمین و خوشگیره دورو بر من زلیخا، بگیر از بلگی تنباکو خبر من جان زلیخا. آورو ارمشون پیش خانه تو زلیخا، آسمان نکو خود از سر من جان زلیخا. زلیخا جان زلیخا، گل ریحان زلیخا، شیرین زبان زلیخا، ابرو کمان زلیخا. امیدی اول و آخر من توی جان زلیخا، امیدی اول و آخر من توی جان زلیخا. دیده مقل بالا خوشو میگرده زلیخا، ردیه لافی دو مرگه میگرده جان زلیخا. پدری افتری تا موزمال زلیخا، نکر شبون دلی یفته میگرده جان زلیخا. زلیخا جان زلیخا، گل ریحان زلیخا، شیرین زبان زلیخا، ابرو کمان زلیخا. امیدی اول و آخر من توی جان زلیخا، امیدی اول و آخر من توی جان زلیخا، امیدی اول و آخر من توی جان زلیخا. شب پیراهانه یاری شیرین آمده میمانه، یاری شیرین آمده میمانه. وای عجب رسم زمانه شده، تالوی یار شش تنه میمانه، تالوی یار شش تنه میمانه. زاری کنو آتا و به تو راضی کنو، آتا و به تو راضی کنو، آتا و به تو راضی نموشه. یا کی ریزه پیش قاضی کنو، یا کی ریزه پیش قاضی کنو. خانه مایم شب چراغانه، یاری شیرین آمده میمانه، یاری شیرین آمده میمانه. جان بشنم در پالوی تو، سرخوره بیلم بله زانوی تو، سرخوره بیلم بله زانوی تو. تا غمی چند سال را پرگوش کنم، کشتا مرا و خمی ابروی تو، کشتا مرا و خمی ابروی
بالوی اور ششتن میماند بالوی اور ششتن میماند بالوی اور ششتن میماند بالوی اور ششتن میماند یک یاری درام شیخ علیه سرو گردو بمانندی پریه سرو گردو بمانندی پریه نشانی را بگو مولم شناسا جان بیداند بگردونی سفیدش چمکلیه بگردونی سفیدش چمکلیه رزگت میدگت کندولت چندگت پسی باره پیشی باره پس خط خود بکن باره یاری برم شادانشی مویاشی تیت پرد بلشانشی مویاشی تیت پرد بلشانشی مویاشی تیت پرد سر تا بزانو هر کس بد را کنه غم دخانشی هر کس بد را کنه غم دخانشی رزگت کندولت پسی باره پیشی باره پس خط خود بکی باره پس خط خود بکی باره زیاد داخل شوکات نمی فرار از ملکی شایست و شدم یاشی در طولم بهتر شدم عاشق در طولم بهتر و بخیره سری زیبانی ارنادا شدم
نکنم اموکم و گردگیر نبفته قسم خوردم دیگه یه نکنم از اینکه امروز آمدن اینجا گوش کردین مرا در این چند لحظه که خواندم ما واقعا شما سپاسگزار هستم دیگه علمی کم ما و کرم شما به عنوان توفیق نوروزی تقدیم شما باشه